بسم الله الرحمن الرحیم. درود و رحمت خداوند بر شما بینندگان عزیز و گرامی. برای شما آرزوی عزت و سلامت و توفیق داریم و دعا میکنیم که خداوند متعال طاعت عبادات همه شما، مخصوصا حج حاجیان عزیز مسلمان، مخصوصا حاجیان هموطن را مورد قبول خودش قرار بده. وقتی در مورد حج صحبت میکنیم، به صورت طبیعی با ابعاد و زاویه های گوناگون اخلاقی، سیاسی، فرهنگی، اجتماعی، تربیتی و حتی اقتصادی این فریضه مبارک و مقدس دینی نظر داریم. همین جامعیت و گستردگی ابعاد فریضه حج است که این عبادت بسیار مهم اسلامی را در معرض و محراق توجه همه اندیشمندان مسلمان و حتی غیر مسلمانان قرار داده است. متناسب با همین ظرفیت و جامعیت است که انتظار داریم وقتی حجاج گرامی از مناسک زیارت بیت الله الحرام و اجرای مناسک حج برمی گردن، ما هم در حوزه رفتار فردی اونا و هم بطبع در مناسبات اجتماعی شاهد یک تحول عظیم و گسترده و فراگیر باشیم که ابعاد گوناگون زندگی اجتماعی مسلمانان را به لحاظ تربیتی، به لحاظ اخلاقی، به لحاظ فرهنگی و اجتماعی تحت پوشش و تحت شعاع قرار بده. در برنامه لبیک که امروز در خدمت حضرت حجت الاسلام و المسلمین سید عبدالناصر یعقوبی، کارشناس امور اسلامی هستیم، برای بررسی ابعاد فرهنگی اجتماعی حج و از شما هم دعوت میکنم تا پایان برنامه با ما همراه باشیم. به شما سلام عرض میکنم و خیلی خوش آمدید. علیک السلام و رحمت الله، سلامت باشید. همچنان که عرض کردم، فریضه حج در میان عبادات اسلامی از جامعیت بی‌نظیر و منحصر به فرد برخوردار است. برای این ویژگی حج چه اسراری وجود دارد؟ چرا سایر عبادات دینی ما مثل نماز، مثل روزه یا هر عبادتی دیگه اینقدر جامع و فراگیر و دارای ابعاد متکثر و گوناگون نیست؟ بله، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة على اهلها، اللهم سدد لسانتنا بالصواب والحکمه. اجازه دهید اول عرض سلام و احترام کنم خدمت شما و بینندگان محترم برنامه ویژه حج و بیت الله شریف و به همه عزیزان همکار شما، و از خداوند استدعا کنیم تا به برکت این روزهای بزرگ تمام آرزومندان را با شرایط شرعی و با او شرایطی که در دساتیر مقدس آمده است عازم این بیت عتیق بگرداند و زیارت این خانه را نصیبش بکنه انشاءالله. و در رابطه با سوال شما جناب آقای راحل، این بیت عتیق و این کنگره عظیم جهان اسلام دارای ویژگی هایی است که در حقیقت یک تنبه و بیداری ایجاد میکنه برای مسلمین، و یکی از برنامه های در واقع عبادی سیاسی است، هم برای دنیا و هم برای آخرت، هم برای خود فرد و هم برای اجتماع، هم برای مجموعه مسلمین پیام داره. من دو تا نمونه از نمونه های کوچک را خدمت مبارک شما و بینندگان محترم برنامه عرض میکنم تا بدانیم که حج دارای چه شرافتی است و دارای چه ویژگی های است و وجه الامتیازش نسبت به سایر عبادات چیست. اولا این روایت یادم آمد که از خیلی از معصومین روایت شده، مخصوص از آقای امام محمد باقر علیه السلام، آنچه که من دیدم روایت شده است که حضرت فرمود بنی الاسلام علی خمس، اسلام بر پنج پایه استوار است. هر ساختمانی، هر عمارتی دارای بناهایی است، زیربناهایی و دارای ستونهایی که این ستون در واقع باعث استحکام و ثبات اون عمارت میشه. اینجا میفرماید معصوم علیه السلام که بنی الاسلام علی خمس، اسلام بر پنج پایه بنا نهاده شده است: علی الصلاة
و صوم و زکات و الحج و الولایه. نماز است و زکات است و روزه است و حج است و ولایت است. حال چهار مورد دیگه مورد بحث ما نیست. موضوع حج یکی از بناهای اسلامه، یکی از ستونهای محکمی که امارت دین روی آن بنا شده. و چرا این خاصیت داره؟ وجه الامتیاز حج نسبت به سایر عبادات چیست؟ در میان همین پنج فریضه یا در میان همین پنج بنا اگر ما بخوایم حج را بررسی کنیم، امتیازاتی و ویژگی‌های خاصی داره که ممتاز می‌سازد از بیان سایر عبادات فرد مکلف را، و همچنین خودش ویژگی‌هایی داره. دو تا ویژگی خیلی بالا و برجسته و متبارز است. یکی موضوع قبله بودن حج است، قبله بودن، و یکی هم موضوع مطاف بودن. این بیت عتیق هم قبله است و هم مطاف مسلمین جهان است. قبله آن چیزی که انسان روبروی آن عبادت را انجام میده، و در این رابطه شرایط زیادی را فقها وضع کردن، تأکید زیادی در رابطه با حرمت قبله شده است و در رابطه با اینه که ما حرمتش رو نگه داریم، در رابطه با اینکه قداستش رو باید ما در نظر بگیریم. از میلیون ها کیلومتر راه دور باید انسان دقت بکند مواجهه با این قبله را و با این بیت عتیق را. لذا موضوع قبله از اهمیت زیادی میان مسلمین برخوردار هست که انسان نماز را باید به سمت او بخواند، ذبیحه را باید رو به قبله ذبح کند، وقتی که کسی از دنیا میره رو به قبله باید دفن شود، و همچنین در مقابل بخش منفیش از حرمتی که این خانه داره، مثلا در حین تخلی وقتی که انسان تخلی میکنه در قضای حاجت نباید در حین بول و غائط رو به قبله باشد، پشت به قبله باشد. حتی ای از یک ویژگی و یک اهمیتی خدای متعال این خانه را برخوردار کرده است که در حقیقت میتوان گفت فلسفه های زیادی در اون هفته است که ما در این فرصت کوتاه وقتی آن را نداریم، و ما به دو سه نمونه اشاره میکنم. نمونه اول در این مورد جناب آقای راحل این است که اهمیت این بیت عتیق و اهمیت این خانه مقدس که خداوند بخش از آیات رو در اون نازل کرده و انبیای الهی آمده هر کدام در این خانه اثر دستی داره، خدمتی کرده، طواف کرده است، و انبیا با او عظمتش آمده اطراف این خانه گردیده، آثار نصب کرده، بنا کرده است. یکی از فلسفه هایش اینه که وقتی که انسان وارد میشه در این مکان مقدس، خداوند این را یک خانه دیانت برای همه مردم قرار داده. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارک. اولین خانه ای که وضع شد برای مردم. ببینید اینجا این خانه مشترک است، هم بیت الله است هم بیت الناس است، هم بیت الله است و هم بیت الناس است. یکی از معناهایش اینه که آدم اگر میخواهد به خدا برسد از بین مردم باید عبور کند. قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس. در سوره ناس ما میخوانیم که اهمیت نقش مردم را خداوند در اینجا تبارز داده است. درسته این بیت الله است، آیات زیادی در این رابطه داریم، اما اینجا خدای متعال در این آیه میگه ان اول بیت وضع للناس، برای مردم این خانه وضع شده. بعد ادامه آیه اگر فرصت شد میخوانیم. این یکی. و اهمیت دومش اینه که وقت به محض ورود در این آیه که دنباله آیه داره و من دخله کان آمنا، خداوند امنیت این مکان مقدس را خودش تأمین کرده است. این امنیت تأمین شده معنایش این است که کسی که به این خانه مشرف میشه و اطراف این خانه بناست طواف کند، باید تمام بهیمیتی، اوصاف بهیمیتی را که در وجود انسانه سر ببره و با او خداحافظی کنه و وداع کنه. از لباس احرام شروع که وقتی که انسان او دو لباسی را که علامت کفن و لباس آخرت در بدن میکنه، خب دلیلش اینه که تنوع لباس و تفاخر لباس و تکاثر لباس را اول باید انسان از خود دور کنه. به این معنا که اگر شاه هست تاج شاهی را از سر خود باید بگذاره. آنانی که متمول و ثروتمندن و دیگه وقت لباس‌های فاخره می باشن، در اینجا باید با فقرا یکی باشن و هیچ تمایزی از نظر لباس باید بین مردم نباشد. و همچنین وحدت کلمه را می خواهد درس بده. لبیک اللهم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد و النعمت لک و الملک لا شریک لک. شما ببینید که
قبل از ورود به این مکان مقدس چی تحولاتی باید در وجود انسان به وجود بیاید؟ تفاخر از بین بره، فخر کردن بر لباس که در زمان جاهلیت مرسوم بود، فخر کردن به قوم، فخر کردن به تاج و تخت و افتخارات دیگه، همه اینها باید مقدمتاً از بین بره قبل از ورود به این مکان مقدس، تا اون موضوع و من دخله کان آمنا صدق کنه. لذا من نمیتونم در این وقت محدود ما تمام ابعاد امتیازی مکان مقدس را عرض کنم. خیلی ممنون، خیلی استفاده کردیم. یکی از ابعاد مبارک و بسیار ارجمند حج، بعد معنوی و فرهنگی است که در این مناسک ابراهیمی وجود دارد. حاجی از مناسک حج با چه دستاوردهای معنوی و فرهنگی باید برگرده به جامعه؟ با توجه به این که یکی از فرصت‌های بسیار مغتنمی که در طول برگزاری مراسم حج فراهم میشه امکان گفتگو و تعامل و داد و ستد فرهنگی میان موحدان و مسلمانان است که از سراسر جهان در این مکان مقدس تجمع کردن و گرد آمدن. این فرصت را ما در غیر حج نمیتونیم فراهم بکنیم. با همه پیشرفت‌هایی که در حوزه فناوری ارتباطی به وجود آمده و مرزهای زمینی، مرزهای سیاسی و جغرافیایی از میان برداشته شده، اما تا این اندازه گفتگو در یک فضای صلح‌آمیز و همراه با امنیت که شما اشاره فرمودین که و من دخل حکان آمنا، این فرصت ما در غیر از حج نمیتونیم فراهم بکنیم. بنابراین انتظار این است که حاجی وقتی از مراسم حج برمیگرده دستاوردهای معنوی و فرهنگی بسیار زیادی را باید با خودش به عنوان سوغات معنوی این سفر زیارتی به مردم و جامعه و زیست بوم خودش برگردانه. این دستاوردها چه چیزهایی باید باشه؟ بله دقیقاً جناب آقای راحل، ببینید از نظر موقعیت جغرافیایی هم این بیت عتیق در جای واقع شده که نه اونجا چمنزار است، نه سبزه است، نه درختان است، نه باغ‌های میوه است، نه جاهای تفریحی و دیدنی است، تا ای که بعضی ها یک دلیل ثانوی برای رفتن داشته باشه برای اینجا. این هم حکمتی دارد و فلسفه‌ای دارد و یکی از حکمت‌هایش اینه که حاجی باید قربتاً الالله، خالصاً لوجه الله، برای تغییر، برای گرفتن درس و برای ایجاد یک تحول عظیم در زندگی مشرف شود. لذا وقتی که تواف را حاجی شروع میکنه، مثلا از اون رکنی که باید آغاز تواف صورت بگیره، حجر، تا دوباره به اونجا برگرده، یک حلقه میشه. وقتی که یه حلقه تواف برای اولین شوت به جای اول میرسه، باید حاجی یک درس بگیره که یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم. ما شما را به خلقت اولیه متوجه میکنیم، از همون جایی که آمدید به همون جا برمیگردید، یعنی طواف اول از همون جایی که شروع شده به همون جا دوباره آدم میرسه. باید این درس بگیره که ما پس به سوی خدا رفتنیم و زندگی در حقیقت مثل یک طواف است اطراف یک آموزه های مقدس که باید انسان وظیفه اولیه خود را گم نکنه. لذا حرکت نمادین کاملا هستی شناسانه، حرکت نمادینی که درس میده برای انسان و هستی شناسانه به فرمایش شما که تعبیر زیبا داشتین. و در این رابطه در واقع حاجی باید بداند که همانطوری که انواع تبعیض های لباس، تبعیض های پولی و ثروتی و جایگاهی در اینجا صفر شده است، تبعیض نژادی، تبعیض مذهبی، تبعیض پست، قوم، سمت نیز نفی شده است و مسلمین باید به وظیفه اصلی خود متوجه باشند. و همه طوری که در طواف میگه حتی شانه نباید در هنگام حرکت شانه انسان از سمت بیت خطا بخوره، یعنی انسان باید متوجه باشد چنان این حرکت دقیق است که نباید کج شود مسیر طواف. اگر کج شود طواف باطله و فقها میگه باید برگردی از همون جایی که شانه از سمت بیت
مثلا منحرف شده دوباره طواف را از سر بگیری. این یک فلسفه دیگه داره جناب آقای راحل. معنایش اینه که باید انسان در مسیر زندگی مسیر خود را از مسیر الله عوض نکند، همون مسیری که حرکت کرده در همون مسیر. اون مسیر کرامت انسانی است، اون مسیر تقوای الهی است، اون مسیر فرمانبرداری از خداوند است. دیگه قطع نظر از تمایز رنگ، تمایز پوست، تمایز مسائل دیگری که سمتی است، منطقوی است، نمیفهم زبانی است یا هر چی که هست. لذا حاجی باید از هر حرکتی در اطراف بیت عتیق درس بگیره. این نه تنها منحصر میشه به اطراف بیت، وقتی که قربانی را سر میبرن به این معناست که باید هوای نفسانی را مثل این قربانی سر ببره و اون حیوان نفس را سر ببره. و مشعر الحرام، منا که امروز حاجی ها هستن و خدا تمام آرزومندان را برسانه انشاءالله امروز و فردا در این دو سرزمین مقدس هستن، نمونه های از صحرای محشر است که انسان باید بداند که روزی مبعوث خواهد شد و برانگیخته خواهد شد و دوباره برای دادن نتایج عمل چنین جمع خواهد شد که یک نمونه کوچکی از صحرای مشعر میتونه مشعر الحرام باشه و منا باشه، با همون لباسی که البته اگر کسی عمل صالح داشت شاید اون لباس بر قامتش باشه و الا همه برهنه محشور میشن. و در این موضع بزرگان دین ما اظهار تشویش میکردن. لذا این مسئله درس است. اگر کسی خدای نخواسته با مقدمات حرام سفر کنه کاملا اونجا تبارز خواهد داشت، اگرچه خودش نبینه. امام سجاد علیه السلام یک سال مشرف شده بود، یک تن از صحابی اطرافش بود. امام گفت ما اکثر الزجیج و اقل الحجیج، چقدر صدای ناله زیاده و چقدر حاجی کمه. از این حرف این صحابی تعجب کرد، گفت ابن رسول الله از کوه ها و تپه ها برخلاف هر سال اصلا جا نیست از بس که حاجی تراکم کرده. امام تبسم کرد، گفت بیا از بین دو انگشتان من نظر کن. وقتی که نظر کرد سبحان الله دید با معذرت یک عده به صورت بوزینه، یک عده به صورت مورچگان، یک عده به صورت الاغ، یک عده به صورت گاو و گوسفند اطراف خانه خدا در طوافن و انگشت نما انگشت شمار انسان های کمی در این میان دیده میشه. صحابی وحشت کرد، دلیل پرسید. امام گفت بله، اینی نمونه از صحرای محشر است. گفت ما شما را شفاعت میکنیم در قیامت هم به شرطی که شما انسان وارد محشر شوید. به این معناست جناب آقای راحل که قبل از ورود به این مکان مقدس به عنوان مقدمه انسان متوجه مسئولیت های انسانیش باید باشه که از سفر خرج و هزینه گرفته تا سایر مسائلی که کینه مسلمان در دل نباشه، بغض مسلمان در دل نباشه و سایر مسائل. چون اینجا سرزمین مقدسی است که در واقع انسان را به سوی اون تابلوی تمام نمای کرامت انسانی راهنمایی میکنه. دقیقا همینطور است. بحث دیگه ای که از منظر اجتماعی قابل طرح و پیگیری است همزیستی مسالمت آمیز حاجیان هست. هیچ کسی در اونجا متعرض نژاد کسی یا جغرافیای کسی یا فرهنگ و زبان کسی یا هر چیز دیگه ای که مربوط میشه به شؤون زندگی فردی و اجتماعی انسان ها و مسلمان ها نمیشه. این در واقع یک نوع فضای همدیگر پذیرانه دوستانه و صمیمانه و مسالمت آمیز را میان حاجیان به وجود میاره که باز هم خودش میتونه با مثابه یک نماد برای پیریزی زندگی اجتماعی مسلمانان بر اساس صلح‌جویی و اخوت و برادری تعبیر و تفسیر شود. یعنی وقتی ما در حج این وضعیت را تجربه می‌کنیم، یک مأموریتی هم به صورت غیر رسمی بر دوش ما گذاشته میشه که این وضعیت را یا این سبک زندگی را در جامعه خودمان، در مناسبات اجتماعی خودمان اجرا بکنیم و یک جامعه عاری از تنش و تشنج و خشونت و تضاد و دشمنی و تخاصم به وجود بیاریم. بر این اساس عرض بنده این از خدمت شما که حاجیان چگونه باید این ارزش را رعایت بکنن و بعد منتقل بکنن بازم به عنوان یک سوابق ارزشی فرهنگی و موجب پرباری و رشد فرهنگ زندگی اجتماعی مسلمانان شوند. بله، تشکر میکنم آقای راحل. جان مطلب هم اینجاست که قبلا هم اشاره کردم که انسان باید از قطعه قطعه خاک و مکان مقدس و از هر بخش از مناسک عظیم کنگره عظیم جهان اسلام درس بگیره. شعر خیلی زیبایی داره یک شاعر،
میگه کعبه یک سنگ نشان است که ره گم نشود. حاجی احرام دیگر بند، ببین یار کجاست. این مسئله نفس، این مسئله خیلی مهم است که انسان با درک از فلسفه حج و اون دستوراتی که پروردگار عالم در غیر حج داده، یک نماد از او را در این خانه میبینه. مثلا پوشیدن یک نوع لباس، گفتن یک نوع تلبیه، منتفی شدن هر گونه امتیاز، این خودش کفایت میکنه که آدم را به او وحدت عظیمی که خصوصا مسلمان ها داشته باشه برسانه. و هر گونه امتیاز طلبی باید در برگشت از حج نفع شوه. شما ببینید حج به عنوان یک محور تجمع که میلیون ها انسان در مناسک مخصوصه اونجا اشتراک میکنن، میتونه درس عظیمی برای جهان اسلام باشه، برای مسلمین باشه، برای تنبه و بیداری، برای دشمن شناسی. ما وقتی که رمی جمره میکنیم و حاجی با سنگ ریزه ها جمره را مثلا رمی میکنه، حتی در قسمت سنگریزه ها فقها شرایط وضع میکنه. میگه سنگریزه ها باید دست ناخورده باشه. یکی از دلایلش که البته ما فکر میکنیم این باشه این است که انسان باید تولا و تبرای خود را در این سفر بسیار قوی بکنه و دشمن شناسیش باید بسیار قوی شود. همونطوری که ظاهرا جمره را رمی میکند که فعلا پاره های سنگ بیش نیست، این جمره یا ستون است از سنگ، در واقع معنایش این است که انسان باید هم دشمن انسی و هم دشمن جنی را بشناسه. الم احد الیکم یا بنی آدم الله تعبد الشیطان انه لکم عدو مبین افرایت من اتخذ الهه هوا. اینا دشمنایی است که انسان باید متوجه باشه، هوای نفسش، شیطان و دشمنان اسلام، دشمنان وحدت مسلمین، دشمنان بیداری مسلمین، دشمنان دیانت مسلمین، که امروز بدون شک در کشورهای مختلف توطئه میکنن که هر قدر بم و باروت و مصیبت و فقر باید در کشورهای اسلامی باشه. چرا باشه؟ حاجی باید اینا رو بشناسه. مثلا کسی که متهم به شرک، متهم به بدعت و خیلی یک حاجی در موردش نظر بد داره، وقتی که مشرف میشه در مکه میبینه مثل ما اعمال انجام میده، کفن به گردنش، اطراف بیت طواف میکنه، در مقام ابراهیم نماز میخونه، در صفا و مروه سعی میکنه، در منا رمی جمره میکنه، در اونجا قربانی میکنه. پس تفاوت چیست؟ مسلمین یکی هستند، دستور خدا یک دستور است، ما به سوی قیامت برمیگردیم از منا و مشعر الحرام. اینا نمونه های جناب آقای راحل که حاجی در همونجا حتی در مراسم براءت از مشرکین، یکی از یک فلسفه های مهم حج که در خیلی از سالها برگزار می شود این مراسم، آدم باید در برگشت از حج این پیام را به سائرین هم برسانه که مسلمان ها برادران، مسلمان ها همو انما المؤمنون اخوه است، همون واعتصموا بحبل الله است. و این حبل الله را ما در مکه دیدیم، این حبل الله را ما عملا تجربه کردیم، هیچ تفاوتی نیست. تفاوت ها این است که تبلیغات دشمنان بوده تا مسلمان ها را به نام سمت و قوم و مذهب کله به کله یک دیگه بزنه و شاهد مقصود در آغوش بگیره. و الا این کنگره عظیم به ما درس داد که مسلمین باید متحد باشن، برادر باشن و از کیان و شرف و عزت و ناموس مسلمین دفاع بکنن. خیلی سپاسگزار هستیم، فرصت ما هم محدود هست، احتمالا آخرین پرسش باید مطرح کنم خدمت حضرت عالی. اگرچه صحبت‌های شما انقدر شیرین و جذاب است که ما حاضر استیم یک ساعت دیگه در خدمت باشیم و خسته هم نشویم. تحریم جدال، فسوق، وارد ساختن هر گونه ضرب و جرح به دیگران و حمل سلاح از قوانینی است که حاجی باید رعایت بکنه. اینو جز محرمات حج است، شما بهتر از بنده میدانید. این محرمات چه نقشی در پرورش تقوای اجتماعی و رشد اخلاقی حاجیان و مسلمانان داره، مخصوصا در جوامعی مثل افغانستان که عموما یک مقدار مردم پرخاشگر هستند و خیلی زود عصبانی میشن؟ همانطوری که شما دقیق فرمودید و بنده هم عرض کردم که حج باید درس باشه برای تمام مسائل زندگی فردی و اجتماعی، یکی از آیات مبارکه لا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. یعنی اینجا که قید فی الحج کرده به معنای عزیز که وقتی که شما اینجا آمدید، مشرف شدید، در واقع از اینجا یک درس بگیرید برای برگشت. و تا حج آثار وزن نکنه جناب آقای راحل، نمیشه که آدم کسی را حاجی گفت. در واقع در نماز همینطوره. آیه مبارکه است ان الصلاه تنحى عن الفحشاء والمنكر. خب چرا خیلی ها نماز میخونه ولی بازم فحشا انجام میده، منکر انجام میده؟ مگر نعوذ بالله قول خدا خلافه؟ نه خیر. مثل یک کاپسولی که شما فکر کنین، این کاپسولایی که برای تداوی آدم میخوره، معده و غیر معده،
تمام هسته و تأثیر گذاریش همون مغزش هست. اگر آدم مغز کپسول خالی کنه، این دو تا پوستش رو روی هم بگذاره، شکل کپسول داره، 500 دانش رو بخوره پلاستیک خورده، تأثیر نداره. در نماز هم اینطوره، نماز اگر اثری وضعی نداشت، مغز نداشت، همینطوره. حج هم اگر مغز نداشت، حاجی که برگشت دیگه مصداق همون شعر میشه که حاجی که زی مکه و منا برگشته، ماری بود و رفته، اژدها برگشته. دقیقاً چنین است و حاجی باید بسیار متوجه باشد در اونجا که از تمام این قطعات مناسک حج درس عظیم بگیره، درس اخوت، درس دیانت، درس برادری و همچنین ای رفس و فسوق و جدال که همیشه در غیر حج هم به شخصیت انسان تأثیر منفی میگذاره و باید آدم مزین باشه به زینت‌های اخلاقی، ایره از اونجا سرایت بده به تمام ابعاد زندگی. خیلی سپاسگزار، خیلی استفاده کردیم. خداوند به شما طول عمر عنایت بکنه و انشاءالله به همه ما توفیق تشرف به بیت الله شریف عنایت بکنه. اللهم آمین. و این تشرف همراه با تبعات معنوی مبارک و ارجمند باشه که موجب اصلاح رفتار و اخلاق و گفتار و پندار ما باشه. اللهم آمین. از همراهی شما با برنامه سپاسگزاری میکنم و برای همه ایتان عزت و پایداری آرزو دارم. خدا نگهدار.